امروز قرار نیست که بازار رو شکست بدم. امروز قراره پلن خودم رو درست اجرا کنم. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز پنجشنبه 30 جولای 2026 هست. ما طبق روال میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. ما دیروز و پیروز دو تا لایف ترید داشتیم که هر دوتاش منجر به ضرر شد. خب معامله دیروز که من خیلی منتظر اصلاح قیمت بودم، اما خیلی پرقدرت ریخت، یعنی از صبحش کلا در حال نزول بود دیگه و موقع باز شدن بازار هم همچنان همینجوری نزول کرد و به گپ اول هفته رسید. من فکر میکردم که خب از اونجا بیاد بالا، ولی خب اون خستگی انتظار، حدودا 1 ساعت منتظر بودیم دیگه، 1 ساعت منتظر روی چارت، فقط داشتیم چارت رو نگاه میکردیم و اون خستگی انتظار باعث شد که یه سیگنال کوچیک صعودی ببینم، وارد بشم و اشتباه بود و یک ضرر دیگر رو هم دیروز خوردیم. خدمتتون عرض شود که حالا بریم امروز ببینیم که امروز بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. دیروز که خیلی پرقدرت ریخت. خب اخبار اقتصادی امروز، اخبار جی دی پی، تولید ناخالص داخلی پیشرفته رو داشتیم، یعنی که الان دیگه منتشر شده و به ضرر دلار هم شد چون کمتر از پیش بینی ها بود. و همینطور خدمت شما عرض شود که شاخص قیمت اصلی پی سی ای هم داشتیم که اون هم به ضرر دلار شد. در صورت بریم بازار رو یه بررسی بکنیم، ببینیم که امروز چجوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که میبینید که توی روزانه چه کندل پرقدرتی زد و کلا 3 تا کندل قبلی خودش رو اینگولف کرد دیگه، یعنی کلا پوشوندشون. ولی خب امروز با یک گپ باز شده، یک گپ صعودی، احتمال داره که امروز بخواد یه اصلاحی بکنه حالا تا بالا و اگر بخواد بریزه ادامه ریختنش رو بعد از اصلاحش انجام بده. فعلا در حال حاضر ما تو دل کندل دیروز هستیم، زیر 50% هستیم و هنوز به کف کندل پیروز هم نرسیده، ولی خب کندل صعودی هستش فعلا و یک گپ صعودی هم زده. حالا نقدینگی هایی که پایین داره دیگه، این FVG که اینجا هست میتونه خیلی مهم باشه که احتمال داره که اصلا بخواد به این برسه، ولی باید ببینیم که چجوری میخواد برسه دیگه، چون میتونه نوسان کنه بره بالا بعد بیاد بریزه، میتونه از همینجا بریزه. در صورت باید ببینیم که چطور بخواد حرکت کنه، ما بتونیم باش همراه بشیم. ما توی این هفته فعلا 2 تا ضرر داشتیم دیگه، باید ببینیم که چطوری میتونیم جبرانش بکنیم و چطوری میتونیم کارمون رو درست انجام بدیم. فعلا تو این 2 روز قبل کارم رو نتونستم درست انجام بدم و هر روزی که معامله کردم یک اشتباهی کردم، ولی خب دیگه به هر صورت معامله گری همینه، بازار همینه، نمیشه که هیچ وقت اشتباه نکرد. باید اصلا اشتباه ها باشه که ما بتونیم رشد کنیم دیگه، اصلا اشتباه نباشه که رشدی هم وجود نخواهد داشت. بریم تایم 4 ساعته رو ببینیم. بله من لگ اصلی رو مشخص کردم، میبینید که چقدر پرقدرت 3 تا کندل 4 ساعته پرقدرت دیروز فقط ریخت. حالا امروز یه نشونه هایی از یک اصلاح ضعیف داره نشون میده دیگه. البته ضعیفی که دارم میگم نسبت به این لگ ضعیفه دیگه، احتمال داره که به این 50% برسه یا به خدمتتون عرض شود که این FVG اینجا برسه. البته یه FVG هم این بالا داریم، FVG گردن کلفتی هم هستش که بعد از این هست دیگه. حالا این میتونه خودش باعث یک نوسانی بشه بعد بخواد بیاد اینجا بریزه. حالا اصلا کلا ممکنه هم هستش که بره بالا، چون اکثر مواقع داو جونز یهو میکنه اصلا همه نقدینگی ها و FVG ها و اینا رو پر میکنه و میره بالا، بعد دید دیگه چیکار میخواد بکنه. توی 4 ساعت هم فعلا توی این لگ هستیم، زیر 50% هستیم، یعنی تو نقطه ارزون فروشی هستیم. بعد ببینیم که بازار میخواد چجوری عمل بکنه. میریم تایم 1 ساعت همون رو ببینیم. خدمتتون عرض شود که بله من مشخص کردم لگ اصلیم رو. این لگ اصلی تایم 1 ساعت همون هست. این گپی هستش که امروز باز شده، تو تایم خود آسیا اومد پرش کرد و تو تایم لندن صعود کرد.
فعلا داره صعود میکنه. حالا باید دید که میخواد به صعودش ادامه بده یا مثل دیروز دیگه یهو میاد پایین. فعلا توی این رنج هستیم، الان تو 50% این رنج هستیم، دقیقا الان تو 50%شیم دیگه. بله، نقطه حساسی هست، نقطه تعیین کننده هست، میتونه نزول بکنه، میتونه صعود هم بکنه. 1 ساعت همون هم مشخص کردیم، حدوداً 7-8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. نقدینگی های اصلی که توی تایم 1 ساعت داریم یه گرهیه که اینجایی که با این اوردر بلاک همپوشانی داره و چیز خاصی نداره دیگه. نقدینگی یه کف روز هم هست. بریم تایم 15 دقیقه رو ببینیم که خب بازتر بشه برامون. خب من این افیجی رو مشخص کرده بودم، میبینید که بهش رسیده، نقدینگی های اینجا درست کرده. این نقدینگی ها مهم هستش، میتونه حمله بکنه اگرم بخواد بره بالا، بیاد نقدینگی ها رو برداره بره بالا. اینجا یه افیجی کوچولو داریم، میتونه مهم باشه. فعلا داره پرقدرت صعود میکنه، احتمال داره که بخواد بیاد به سقف این لگ برسه. توی 15 دقیقه هم لگ مهممون همینه دیگه، دقیقا همون لگی که توی 1 ساعت هم مشخص کردیم. الان رفت بالای 50%ش و یه افیجی کوچیک هم اینجا درست کرده. الان لگ مهم توی 15 دقیقه این کف و حالا سقفی که هنوز نساخته هست دیگه. کفش اینجاست، این کف مهمه چون باعث شکست شده. بریم تایم 5 دقیقه خودمون رو ببینیم. خب توی تایم 5 دقیقه یه افیجی اینجا داریم که قیمت الان بهش رسیده و وسطشه که تو تایم 15 دقیقه هم مشخص بود. یه اوردر بلاک اینجا داریم، میتونه به این اوردر بلاک عکس العمل نشون بده و سقف روز رو فعلا نشکونده ولی داره بهش حمله میکنه. یعنی که حمله که کرده دیگه، حالا باید ببینیم که میخواد بشکنتش، احتمالاً بشکنتش تا قبل از باز شدن بازار. الان این کف برای من خیلی مهمه، من الان کف رو اینجا مشخص میکنم. این نقدینگی هایی که این زیر هست، یه افیجی اینجا ساخته الان، این افیجی مهم هستش و این اوردر بلاک خب خیلی پرقدرت داره میره بالا. سقفم شکوند، بله خیلی پرقدرت. حدوداً 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه دیگه. ما نقاط رو مشخص کردیم، باید ببینیم که بازار چجوری میخواد عمل بکنه. ببینیم به چه قیمتی رسید. بله به 51500 رسید دیگه، عدد روند مهم 51500 دیگه ترمز قیمت رو به سمت نزول کشید یه جورایی. من سقف روز رو مشخص میکنم، فعلا اینجاست دیگه. بعد ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. حدوداً 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من فعلا استاپ میکنم چون نقاط رو مشخص کردم. ویدیو رو استاپ میکنم، یه 3-4 دقیقه دیگه در خدمتتون هستم. درود مجدد خدمت دوستان. حدوداً 35 ثانیه دیگه بازار باز میشه. خیلی فشار خرید روش هست. باید ببینیم که میخواد چجوری عمل بکنه. میتونه بیاد پایین این نقدینگی ها رو برداره بره بالا. حالا باید دید دیگه، احتمالاً یه نوسانی اول بازار هست. ما سعی میکنیم که یه مقدار با احتیاط رفتار بکنیم. خیلی پرقدرته. خدمتتون عرض کردم که احتمال داره بیاد نقدینگی ها رو برداره. اگه سقف رو پرقدرت بشکنه من وارد معامله خرید میشم. احتمال داره بخواد به این نقاط برسه، به این افیجی و این اوردر بلاک برسه. خب به افیجی رسید. خب رسید به این اوردر بلاک نزولی
سر همینم پرتش کرد پایین. خب میتونه حالا به این اوردر بلاک و این افیجی که البته رسیده، افیجی رو به اوردر بلاک هم میتونه برسه. کلا میتونه به این نقدینگی های این پایین هم برسه. حالا تقریبا رسید به اوردر بلاک. ببینید تقریبا که بهش رسید یه عکس العملایی داره نشون میده خودش. تو کندل پرقدرتی هم داره میبنده. خب کامل افیجی رو پر کرده تو 15 دقیقه. همون سرعت که رفت بالا دوباره اومد پایین. احتمال داره به این نقدینگی ها برسه. این گول زد. خیلی از معامله‌گرا اینجا وارد خرید شدن. گول زد، الان میاد اینجا استاپ همه رو میزنه احتمالاً. بعد حالا اگر بخواد بره بالا، اگر هم بخواد بیاد پایین که دیگه حمله میکنه به کف روز دیگه. بله کندل پرقدرتی بست. خب اینجا تعیین کننده است دیگه یه جورایی. اینجام اگر نشونه‌ای برای صعود بده دیگه میتونم وارد بشم یا برای نزول. من وارد یک معامله خرید شدم دوستان. دیگه من به خاطر اینکه این نقدینگی ها رو برداشت وارد معامله شدم و منتظریم ببینیم که آیا حرکت میکنه. 1 دقیقه‌مون رو هم در نظر میگیریم. 1 دقیقه‌مون هم گذشت دیگه. این معامله من هست. ببینیم که بازار چیکار میکنه. من یادداشت میکنم نکاتم رو. خب به تیپی 1.5 ما برسه ما میتونیم که ریسک فری بکنیم. حالا باید ببینیم دیگه، ببینیم آیا میتونه نگرش داره قیمت رو. کاملا پلن رو اجرا کردیم. حالا دیگه بستگی به بازار داره که اگه بخواد به ما سود بده یا حالا ضرر هم بخواد بزنه دیگه از دست ما خارج. بله کندل قبلش رو زد. نزدیک تیپی 1.5 ما هست. دیروز از اون روزایی بودش که بازار برخلاف حرکت‌های همیشگیش حرکت کرد. گاهی این کارو میکنه اصلا کلا بازار که یا نذاره معامله‌گرا معامله بگیرن یا اصلا گول بزنه استاپا رو بزنه. بله تیپی 1.5 ما رو رد کرد. ما میتونیم که ریسک فری بکنیم. دیروز من گفتم که چون خیلی نزول کرده دیگه من وارد معامله فروش نمیشم، ولی دیدید که خیلی پرقدرت اومد اصلا کلا فقط نزول کرد. ببینیم حالا این معامله‌مون رو به سود میرسونه یا اینکه ریسک فری میشه. حالا یا سود میشه یا ریسک فری دیگه. زورش زیاد. من فکر میکنم که بخواد صعود بکنه حداقل به این افیجی که اینجا هست برسه. ولی خب میتونه نوسان بزنه دیگه. ما حالا ورودمون ورود بهینه‌ای بود. تیپیمون تیپی جاش خوبه، یعنی قبل از سقف، مگه اینکه دیگه بخواد خیلی نوسان خیلی عجیب غریبی بزنه دیگه که بخواد مثلا ریسک فری ما رو بزنه.
حالا 40 ثانیه دیگه این کندل بسته بشه متوجه میشیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. پرقدرت داره حمله میکنه. بله خیلی قدرتمند تیپی 2 ما رو داد. ما فعلا این هفته رو سر به سر شدیم تا ببینیم که فردا که آخرین روز هست چی کار میتونیم بکنیم. این هم از معامله امروز من. بله دیدید که معامله امروز ما خدا رو شکر به سود نشست. ما فعلا این هفته رو سر به سر هستیم. 2 تا معامله دیروز و پیروز ضرر، امروز یه تیپی 2. فردا تعیین کننده است برای این هفته، ببینیم که فردا معاملمون چجوری میشه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و تا فردا و آخرین روز هفته و آخرین لایو ترید هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.